و حالا دیگه حس میکنم آشناترین فرد همه زندگیمه و من بدون دونستن گذشته و نسب و حرفه و پیشش تمام زیر و بم وجودشو میشناسم. حس میکنم تمام کوچه پس کوچه های روحشو مثل کف دستم میشناسم. چقدر همه چیز عجیب بود وقتی پرسید هنوز نشستی رو پله کنج دیفال؟ اصلا به خاطر نمی آوردم در طول این تماس 2 ساعته به اون گفته باشم دقیقاً کجا هستم. با خنده گفتم آره، از کجا میدونی؟ البته باید کم کم برگردم مؤسسه. خیلی دیر شده. نظرن 100 بار اومده پشت خطم. قبلش میشه یه گردنی بتابونی، یه نظر به بدبخت بیچاره های این ور خیابون بندازی. آخ لبخندش، لبخند این غول گنده خشن چقدر جذاب و لطیف و کودکانه بود. چقدر نیومدن این لبخند به ابهتش خواستنیش میکرد. شیشه ماشینشو پایین کشید و آرام در گوشیش گفت میای؟ این گاو گنده پیشونیش بد جور سفیده. پیادشم تابلو اعلانات میشم. شما قدم رنجه کن بیا. اصلا باورم نمیشد تو این ساعتایی که داشتیم با هم حرف میزدیم خودشو رسونده بود به در مؤسسه و من این همه مدت از بودنش غافل بودم. وقتی سوار ماشینش شدم آهنگای دهه 50 و 60 برام خیلی جذاب بود. دلم میخواست بیشتر به عمقشون دقت کنم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. کنار یه پارک بلال زغالی میخوردیم و حالا من راحت از تفاوت و اختلاف و مشاجرم با خواهر و برادرم میگفتم و اون با دقت گوش میداد. اصلا نمیدونستم چرا دلم اینقدر گله و شکایت میخواست و از صمیم قلب احساس میکردم که اون شنواترین گوش دنیا واسه منه. حالا اونم دیگه از نگرانیاش میگفت. از اختلاف قدیمیش با برادرای همسر عزت میگفت و من نمیتونستم خندم رو کنترل کنم وقتی با حرص میگفت ببین ما خانم، اصلا تو مخیله و مخجتم نمیگنجه این مریم کوچولچی چقدر وزه است. یه جور پیچیده لابلای خون زندگیمون که میترسم بعد گند زدن به مخ عزتی زندگیمون هم گندمال کنه. با خنده گفتم وزه چیه دیگه؟ فوشه؟ اخمش محو شد و ریز خندید و گفت نه، وزه داریم تا وزه. این از اون وزه بدجوراست. قهقهه‌ای زدم و گفتم خب وزه خوشجورا چه شکلی هن؟ یکم نزدیکم شد. طوری نگام کرد که یه لحظه احساس کردم یه دختر بچه دبیرستانیم که تازه طعم گس اما شیرین زنونگی رو تجربه میکنه. با صدای آرومی گفت هم خوشجوره هم همچین یه جور خوب گلش خوشه و همینقدر ساده یه جاده پیش در پیش به نام رابطه بین ما دوتا شکل گرفت. اسفندیار از نگرانیاش واسه مارال میگفت. از دخترک به قول خودش سر به هواش. حس میکردم از من طلب یاری میکنه. وقتی اونقدر پدرانه میگفت منیرمون از همون بچگی شوهری بود. اما این یکی از بس پای تلویزیون 20 صاحب نشسته واسه خودش خواب و خیالای جور با جور چیده. حرفای خارجکی زیاد میزنه. روی نیمکت نشستم و گفتم قرار نیست همه شبیه هم باشن. خب مشخصه که منیر و مارال با هم دیگه فرق دارن. حالا بگو ببینم این حرفای خارجکیش چیه؟ با قدری فاصله کنارم نشست و کمی بعد من نگاه متعجب رهگذران پارک رو روی اون نیمکت که من و اون مهمون ناخواندش بودیم به خوبی حس می‌کردم. که یهو اسفندیار گفت هر روز خودشو یه ریختی درست میکنه. صبح تا شوم پای آینه است. سر و گوشش میجنبه. یه روز تو دلش تصدیق ماشین میخواد، یه روز دیگه هوس کلاس زبان میکنه. با حرص و صدایی بلند و اعتراضی گفتم اینا خواسته های بد و بزرگ یه دختر جوون عزیز شما. واقعا واسه این طرز تفکرتون متاسفم. انگار کمی جا خورد که نزدیکم شد و گفت نه، بعد ملتفت شدی ما خانم. ایناش که بد نیست. من که از خدامه سرش به درسش گرم باشه و مثل آزادمون بشه. مایه سر بالا گرفتنمون بشه. اما همین سال آخرش 8 تا تجدیدی آورد. بس که سر به هواست. حرف ما اینه که این بچه دردش خارجکی یاد گرفتن و درس خوندن نیست. میخواست سری تو سر در بیاره. بره و بیاد بگه منم قاطی آدمم. من اسمو عوض میکنم این یاد بگیره 2 کلمه خارجکی حرف بزنه. دردش اینه ماتیک سرخی به لبش بزنه و کفش تختقی به پا کنه و هلک و هلک بره بشینه وسط کلاس زبان لای چند تا بچه قرتی. ابرو بالا انداختم و گفتم به نظر من این دلیل خوبی واسه محروم کردنش از خواستش اصلا نیست. اصلا میدونی چیه؟ هر چی از آدم بگیری فقط اونو ازش نگرفتی. یادم دبستان بودم که قرار بود ببرنمون اردو، شهر بازی ارم.
منو به خاطر اینکه زبون درازی کرده بودم و جواب معلمو داده بودم محروم کردن و نبردن. من اون روز موندم خونه. تمام اون روز ثانیه به ثانیه تخیل کردم الان دوستام اونجا دارن چیکار میکنن و حسرت خوردم. گذشت. بعد اونم 100 بار بابام منو برد همون پارک، اما جبران نشد. اونا اون یه روز فقط از من دریغ نکردن. اونقدر توی ذهنم بزرگ شد که حس میکردم 1000 برابر همه کیفای پارک ارم رو از من گرفتن. میفهمی چی میگم؟ چند ثانیه نگام کرد و بعد در کمال تعجب دیدم که گفت نوچ. نفهمیدم. کلافه با خنده گفتم یعنی اینکه بذار بره کلاس زبان، نذار ازش واسه خودش یه حسرت بزرگ بسازه. آدما فقط یه بار زندگی میکنن، بذار واسه این یه بار خودش تصمیم بگیره. درکت میکنم نگران این امانتی خوشگل باشی، اما خب چه اشکالی داره؟ جای بدی نیست که. کلاس زبانه، 4 تا دختر همسن سال خودشم اونجان. این جمله رو که گفتم یه مرتبه فکری به ذهنم خطور کرد و سریع ادامه دادم. عروس عموی من آموزشگاه زبان داره، نزدیک مؤسسه است. چطوره همونجا ثبت نامش کنیم؟ مشخص بود که هنوز مخالفه. بلند شد و گفت حالا بذار شما رو برسونم. تو راه برگشت یکم به مخم فشار میارم ببینم عقل نصف نیمه من چه حکمی میده. فکرشو هم نمی‌کردم همون شب تماس بگیره و اعلام کنه که به مارال اجازه کلاس زبان رو داده. اما ته صداش با همه اباحتش یه نگرانی پدرانه حس می‌کردم. واسه همینم بهش قول دادم حواسم به دخترکش باشه و خیالش رو قدری راحت کردم. حالا 1 ماه از شروع کلاسای مارال گذشته بود. خودم هم برای بیشتر به اون نزدیک شدن هر جلسه با آموزشگاه میرفتم. معمولا یکی از آدمای اسفندیار به آموزشگاه میرسوندش. اما واسه برگشتنش خود اسفندیار دنبالش میومد و اغلب پیش میومد که صبح همون روز زنگ میزد و خیلی جدی و کوتاه میگفت ما خانم امروز خودم میام دنبالتون. ماشینتو نبر سر کار. هر بار میخندیدم و میگفتم باشه با فرامرز میرم. برگشتم با جت شخصی شما برمیگردم. و چقدر شیرین میگفت تو بخوای میدم واسه ماشینم بال بکارن، اون وقت هر جا بخوای میبرمت. مارالو کلاس زبان رفتنش شده بود یه دلیل محکم واسه وصل کردن ما دوتا به هم. مارالو دوست دارم. دنیاش با این که کوچیکه اما خیالاتش اونقدر بزرگه که گاهی لبخند روی لبام میشونه و گاهی به اسفندیار حق میدم نگران این حجم از خیال بافیاش باشه. سعی میکردم گاهی همراهیش کنم، اما گاهی هم مجبور میشدم جلوی پیشرفت این خیالات محالش رو کمی کنترل کنم. امشب هوا رو به سردی میرفت. لباس گرم همرام نبود و چند دقیقه‌ای میشد که مؤسسه تعطیل شده بود و منتظر اسفندیار بودیم. مارال سریع از کوله پشتیش یه ژاکت پشمی صورتی بیرون آورد و پوشید و با لبخند گفت مامان هم بافته. صبح به دلش بود که سرد میشه گفت بپوشم. اینو گفت و بلافاصله یه شال توسی دست بافتم بیرون آورد و مقابل من گرفت. اینم داد برای شما. اون شال گردن حس عجیبی برام داشت. انگار قاصده یه پیغام بود. نمیدونم چرا. فقط چند لحظه‌ای عمیق نگاش کردم و بعد به جای اینکه دور گردنم بندازمش سری اونو توی کیفم جا دادم و یه تشکر کوتاه کردم. مارال چند لحظه‌ای عمیق نگام کرد و گفت اینقدر دوست دارم دماغمو مثل شما عمل کنم. با تعجب گفتم من که دماغمو عمل نکردم. بعدم دماغ تو مگه چشه؟ چینی به بینیش داد و گفت چش نیست، شبیه دماغ خره. میخوام خوش تراشه رو به بالا. وای که چقدر اونجوری با کلاس میشه. بینیشو گرفتم و قدری فشار دادم و خندیدم و گفتم کلاس به دماغ نیست که، به فکرته، به حرکاتته. اخمی کرد و گفت شما هم همش مثل داداش آزاد حرف میزنی. انگار امشب نم بارون با اسفندیار با هم از قبل هماهنگ کرده بودن که همزمان از راه رسیدن. نور چراغ ماشینش توی تاریکی خیابون خلوت درست مثل کشیدن یه پارچه خنک روی تن داغ یه آدم تبدیده بود. خنک‌های مطبوعی داشت. به محض توقف پیاده شد و با کلافگی و عصبانیت گفت ای توف شرف و ناموس همه خیابونای این تهران بی صاحب که ترافیک شده زهر کاریش. و نگران سمتمون اومد و گفت یخ زدید؟ مارال قدری خودشو لوس کرد و به اون چسبید و گفت خیلی. اخمی کرد و مارالو از خودش دور کرد و گفت سنگین وایسا ببینم بچه. خندم و فرو خوردم و سمت ماشینش رفتم و زیر لب گفتم هنوز یخ نزدیم، اما یکم دیگه وایسیم حتما میزنیم. سری سوار شد و مثل هر بار موقع رانندگی توجهش و زیر چشمی نگاه کردنش رو حس کردم. وقتی پرسید بریم میدون بابایی، من با تعجب نگاش کردم، اما مارال با ذوق دستاشو به هم کوبید و گفت آخ جون بریم. اسفندیار با لبخند در حالی که یکی از چشماشو تنگ کرده بود گفت
بچه بذار ببینم نظر خانم بزرگمون چیه. با حق گفتم اولا خانم بزرگ عمه محترمتونه. دوما اصلا کجاست این میدون ببعی؟ واسه چی بریم؟ مارال سری جواب داد میدون بهمن، همونجا که پر از جیگرکیه. آخ که نمیدونی عجب طعم بی‌نظیری داره. اسفندیار برگشت و با حق نگاش کرد. تو چرا مدل حرف زدنت این ریختیه؟ بی‌نظیر با نظیر چیه؟ گوسفند دیگه. جیگرم جیگره. مارال با دلخوری گفت آقا شما همش منو سایه میکنید. اون وقت داداش آزاد که این همه با کلاس حرف میزنه رو با ذوق نگاه میکنید. حق با منیر است. شما اصلا پسری هستید. یه بارکی بیاید مثل دوران جاهلیت ما رو زنده به گور کنید. لعنت به ضد فمینیسم. اسفندیار با تعجب و مزه‌ای گفت هان چی؟ ما خانم. این فحش داد بزنم دهنش. خنده‌ام قطع نمی‌شد و براش توضیح دادم. مثل همیشه که با حوصله براش تک تک چیزایی رو که نمیدونست رو توضیح میدادم و اون با دقت گوش میداد و من حس میکردم چقدر تشنه‌ای گفتنم و اون چقدر تشنه‌ای شنیدن. زندگیم فرق کرده. اونقدری که کمتر وقت میکنم به زندگی ما قبل اون برگردم. اصلا زندگیم به دو بخش تقسیم شده و اون تاریخ زندگی من شده و هرچی قبل از اونه ما قبل تاریخه. دیگه مثل هر روز شبیه ربات از خواب بیدار نمیشم. حالا چند دقیقه‌ای با حوصله و وسواس و یه دلخوشی شیرین مقابل کمدم دنبال مانتویی میگردم که شبیه شنل زورو نباشه. و بعد با یادآوری این جملهش که میگه چشونه این دخترای بالا شهر، چرا رو پوشاشون بند جایی نیست. همچی شنل زورو آواره تو هواست. هر صبح خنده به لبام میشینه. حالا برام مهم شده که شلوارم ساق کوتاه نباشه. حالا خوب میدونم شال صورتیم لبخندشو جلا میده و چقدر انگشتر سنگ توپاز آبیم رو دوست داره. میدونم وقتی موهامو فرق کج به یه سمت صورتم رها میکنم بیشتر نگاه میکنه و من نگاه اون یه جفت چشمی که رنگ عجیبی داره و زیر دو ابروی هشتی کاملا خشنش مهربون میخنده رو از عمق قلبم دوست دارم. ساعتهای تکراری سر کار حالا با یه شوق خواستنی میگذره. این روزا نسترم با نگاه مشکوکی زیر نظرم گرفته و هر بار خیال داره با یه طعنه سر حرفو باز کنه و جواب اون چه که نمیدونه رو بگیره. امروز که تلفنم زنگ خورد و واسه حرف زدن با اسفندیار از مؤسسه بیرون رفتم با یه نگاه معنیدار تا وقت خارج شدنم زیر نظرم گرفت و وقتی برگشتم در حالی که مشغول تایپ تو صفحه مانیتور مقابلش بود با طعنه گفت دوست پسرت بلد نیست SMS بده. بی اختیار خندم گرفت و از تصور اینکه اون غول مهربون دوست پسرم باشه بیشتر شد خنده ها. تا به حال اصلا به اون این طور با این واژه نگاه نکرده بودم. خندم بیشتر برای این بود که به یاد می آوردم غول مهربون من پیام دادم براش سخته و یاد اون روزی افتادم که غرق در افکار خودش می گفت ما خانم ببین ما چرا میایم بزنیم روی دکمه مثلا الف چند تا دیگه‌ش هم میزنیم. با تعجب گفتم مگه میشه؟ بزن ببینم شاید گوشیت مشکل داره. و بعد که شروع کرد به امتحان کردن یه لحظه از دیدنش دلم غنج رفت فراش. وقتی متوجه شدم به علت بزرگی انگشتاش و کوچیکی گوشی و دکمه‌های حروف نمیتونه درست کلمات رو تایپ کنه. دلم میخواست بغلش کنم یا حداقل دستای بزرگش رو محکم تو دستم بگیرم. نگاه‌های مامان این روزا برعکس مهسا سرشار از شوقه. مدام در گوشم مادرانه و بازوق از عشق به یه مرد میگه. مثلا همین دیشب وقتی که در حال چیدن میز شام بود آروم گفت خون دویده زیر پوست دختر. والا کم کم داشتم میترسیدم قرار راهبه بشی. اما من از خودم و این تکلیف نامعلوم شیرین دلم به شدت میترسم. امروز وقتی توی دفتر مدیریت آموزشگاه زبان مشغول صحبت با سارا همسر پسرمون بودم و میدیدم که چطور نگران خونه و زندگی و بچه و شوهرشه و یه لحظه هم برای خودش آسایش نداره. چند لحظه عمیق به این فکر کردم که من چقدر از خانم یه خونه شدن، همسر مردی شدن و مادر شدن دور هستم و از این قسمت زن بودن چقدر گریزونم و نابلد. هنوز تا تموم شدن کلاس مارال یه ساعتی باقی مونده بود، اما از کلاس بیرون اومد تا گوشیشو بده دست من. گوشی رو مقابلم گرفت و گفت مهری ماه جون، مامانم پشت خطه، میخواد با شما حرف بزنه. عجیب ترین احساس زندگیمو داشتم. حس میکردم یه تیکه کاغذم زیر یه منگنه بزرگ با 1000 تا سوزن. گوشی رو گرفته بودم و فقط نگاش میکردم. همسر مردی که این 2 ماه با اون هستم با من چه کاری میتونه داشته باشه؟ خدایا چرا از خودم خجالت میکشم؟ دست و پامو گم کرده بودم، اما سعی کردم خودمو حفظ کنم. انسی زن بی نهایت محکم و ماغری بود و تو صدای زمختش میتونستم قدرت و انسانیت رو یه جا احساس کنم. انگار این زن همراه چشماش زنونگیش رو هم از دست داده بود و خودشو به مرد خودش بودن محکوم کرده بود. با احترام احوال پرسی کرد
و از زحماتم برای مارال تشکر کرد و من انگار تنها جمله‌ای که بلد بودم همین بود: خواهش میکنم. و مدام همینو در جوابش تکرار میکردم. اما وقتی منو برای مراسم نذریه فردا دعوت کرد، سریع و بی اختیار گفتم: نه ممنون، مزاحم نمیشم. خیلی جدی گفت: صاحب مجلس ما نیستیم. خوبیت نداره آدم به محفل روزه بگه نه. شرم زده شدم و دعوتشو قبول کردم. اما فقط خدا میدونست چقدر از این دعوت معذب بودم. اون شب که به جای اسفندیار آزاد دنبال مارال اومد، نگران شدم. 1 ساعت پیش که با اسفندیار حرف زده بودم، گفته بود خودش میاد. آزاد اصرار کرد که منو برسونه و تأکید داشت که آقاش سفارش کرده منو حتما برسونه. طاقت نیاوردم و بعد از چند دقیقه بالاخره حال اسفندیار رو پرسیدم. و آزاد وقتی گفت اون درگیر مراسم نذریه فرداست، خیالم راحت شد. هرچند که خیالم هنوز از بابت شرکتم توی مراسم ناراحت بود. نگاه‌های آزاد امشب با همیشه متفاوت‌تر بود. هر چقدرم تلاش کردم بفهمم چیز خاصی دستگیرم نشد. شایدم من بدبین شدم و اضطراب مجلس فرداست که منو به این حال انداخته. وقتی منو به خونه رسوند، از مارال خواست که داخل ماشین بمونه و خودش همراهم پیاده شد. احساس کردم برای گفتن حرفی مردده. کارو راحت کردم و گفتم: چیزی میخواید بهم بگید؟ فقط یه جمله گفت و بعد از اون با یه شب خیر سوار ماشین شد و بلافاصله رفت. دنیای ما و اون خونه با شما خیلی متفاوته خانم مرتضوی. و من موندم و یه دنیا سوال. این یه تهدید بود یا یه توضیح؟ دلم شور میزد و دستم به جایی بند نبود. دیگه تابم تموم شد و بالاخره با خود اسفندیار تماس گرفتم. صداش خسته بود، اما مثل همیشه مهربون حرف میزد. صبر کردم تا در مورد حضور من تو مجلس فردا حرف بزنه، اما صبرم بی حاصل بود. سرش حسابی شلوغ بود و تو حین حرف زدنم مدام حواسش به کارهای فردا بود و با آدماش تذکر میداد. دلم نمیخواست بیشتر وقتشو بگیرم و واسه همینم سریع خداحافظی کردم. چقدر عصبانیم. دلم برای خودم میسوزه که کسی رو اطرافم ندارم که از اون در این مورد مشورت بخوام. تمام شب خوابم نبرد و توی رخت خوابم غلط زدم. اصلا نمیدونم کجای رابطه ایستادم. اصلا رابطه‌ای وجود داره یا نه. حالم خوب نیست. این کوتاه‌ترین و کامل‌ترین توصیف از حال امشب منه. خوب نیست. حال من اصلا خوب نیست. از وقتی به خونه رسیدم دلم میخواد تقاص حالی که خوب نیست رو از همه بگیرم. تازه دراز کشیده بودم که مامان نمیدونم با قابلمه‌ها و کابینت چرا تصمیم گرفته بود انکرالاسواترین سمفونی دنیا رو اجرا کنه. اصلا این وقت غروب چه وقت کابینت مرتب کردن بود. از داخل اتاقم داد زدم: مامان بس کن دیگه، دیوونه شدم. و وقتی به جای مامان مهسا جواب داد و گفت: بعد داد زدن سر بچه من حالا نوبت گیر دادن به مامانه. معلوم نیست که حالش رو گرفته سر ما خالی میکنه. دیگه تاب نیاوردم و از اتاق خارج شدم و همه ی دق و دلیمو یه جا خالی کردم روی مهسا و گفتم: آره حالم گرفته است. حالم از خودم، از شما، از این زندگی، از همه گرفته. حالم از این زندگی تکراری گرفته، از تنهاییم گرفته، از اینکه اسمن خواهر دارم و رسما دشمن. حالم خیلی گرفته است. از اینکه خروار حرف دارم اما میدونم هیچ کدومتون اهل شنیدن نیستین. حالم گرفته. مهسا و مامان با تعجب بهم خیره شده بودن و وقتی بغضم ترکید مهسا با حیرت سری خودشو بهم رسوند و بغلم کرد. مامان یه گوشه ایستاده بود و با بغض نگام میکرد. امیرعلی هم تازه بیدار شده بود و با دیدن من و مادرش توی آغوش هم سری خودشو به ما رسوند و میونه ما دوتا خودشو جا داد. چند دقیقه بعد مامان و مهسا یه طور روبروم نشستن و بهم زور زدن که انگار منتظر شنیدن مهمترین خبر دنیا بودن. اما من واقعا نمیتونستم حرفی بزنم. واقعا قابل گفتن نبود. یقین داشتم واسه اونا اصلا قابل باور نیست. اما مدام هر لحظه امروز توی ذهنم مرور میشد. صبح که بیدار شدم احساس تهوع شدید داشتم و میدونستم قطعاً از استرس زیاده. کمی با خودم نهیب زدم و گفتم: خجالت بکش مهریما، مگه بچه‌ای؟ یه مهمونی ساده است دیگه. میری مثل بچه آدم اونجا و برمیگردی. نمیخوام بخورنت که. دوشمو گرفتم. مشغول خوش کردن موهام بودم که تلفنم زنگ خورد. با دیدن اسم اسفندیار نگرانیام یهو التیام گرفت. جوابشو که دادم از صداش مشخص بود که حسابی خسته است، اما سعی میکرد بخنده و مدام منو بخندونه. و اونقدر سر به سرم گذاشت که تا اومدم باهاش در مورد نظریه امروزشون و اومدنم به خونه‌شون بگم براش کار پیش اومد و مجبور شدم هلهلکی ازش خداحافظی کنم. خیلی زود آماده شدم، اما منتظر نشستم زمان بگذره و قدری دیرتر برم. پیدا کردن آدرس برام سخت بود،
و مدام از نقشه راهنمای گوشیم استفاده می‌کردم و با خودم فکر می‌کردم حق با اسفندیاری که همیشه میگه اینجا آخر دنیاست. وقتی رسیدم کل خونه رو پرچم سیاه زده بودن و یه جوی خونه بزرگ جلوی در راه افتاده بود و لاشه چند گوسفند رو وسط حیاط آویزون کرده بودن. کسی رو آشنا ندیدم. واسه همین دنبال یه خانم راه افتادم و وارد زیرزمین بزرگ خونه که مشخص بود مجلس زنون اونجا برگزار میشه شدم. زیرزمینو فرش کرده بودن. همه سیاه به تن داشتن. انسی خانومم بالای مجلس نشسته بود. منیر هم مشغول تعارف چای به مهمونا بود. با دیدن من با یه حالت از سر اجبار سلامی داد و تعارف زد که بالا بشینم. خیلی معذب بودم و فقط چشمام دنبال مارال میگشت. کنار انسی خانم که رسیدم قبل از اینکه سلام بدم سری گفت: خوش اومدی مهریما خانم. با صده نگاش کردم. حسابی جا خورده بودم. آروم کنارش نشستم و دستمو جلو بردم. کمی طول کشید تا دستشو جلو بیاره و خیلی رسمی احوالمو پرسید. منم با احترام جواب دادم: ممنون از دعوتتون. نظرتونم قبول باشه. سری به نشونه ای تشکر تکون داد. کمی بعدم مارال سر و کلش پیدا شد. با ذوق کنارم نشست و شروع به حرف زدن کرد. جانانه وسط مجلس ایستاده بود و غرغر کنان مجلس داری میکرد. جواب سلام منو هم خیلی سر داد و مشخص بود از حضورم اصلا رضایت نداره و سر تا پام رو یه طور شماتتباری نگاه میکرد و هر بار یه تذکر و تشر به مارال و منیره و مریم برا پذیرایی میداد و حواسش بود مبادا یکی از مهمونا 2 بار چای شیرینی برداره. توجهم بیشتر از همه به شکم مریم که خیلی بزرگ شده بود جلب شد. مارالم تعجبم فهمید که آروم زیر گوشم گفت: 2 ماه عروسی کرده اما 5 ماهشه. تازه متوجه حرفای اسفندیار در مورد عزت شدم و دلیل رضایتش واسه ازدواجش رو فهمیدم. اما لب گاز گرفتم و به مارال گفتم: نگو اینطوری. مارال شونه‌ای بالا انداخت و گفت: بی کلاسی قوقا میکنه مهریما جون. نگاه کن بهش، چقدر چیپ و سطح پایینه. این مدل حرف زدن مارالو اصلا دوست نداشتم. مجلس که به طور رسمی شروع شد باید اعتراف کنم واقعا جا خورده بودم. یه خانم با حالت مردونه مداحی میکرد و زنا وسط مجلس ایستاده بودن و خیلی با شدت و 2 دست سینه میزدن. جاننه هم وسط ایستاده بود و بر سر خودش میکوبید. اکثریت مهمونا هم گریه میکردن. بعدش یه تشت مسی پر از آب آوردن و دور مجلس چرخوندن و اونو وسط گذاشتن و بالا سرش دعا خوندن. اواخر مجلس که آجیل مشکل گشا پخش میکردن، انسی خانم که تا اون لحظه در سکوت فقط به یه نقطه خیره شده بود آروم گفت: این مراسم نذر یاسره. پارسال خیلی بد مریض شد، نذرش کردم شفا گرفت. گفتم انشاءالله همیشه سلامت باشه زیر سایتون. نمیدونم چرا یه غلیظ کشید و دیگه چیزی نگفت. قبل از تموم شدن مراسم تصمیم داشتم خداحافظی کنم و از اونجا برم و هرچه سریعتر خودمو از زیر نگاه‌های عجیب جانانه نجات بدم. از تو چشاش میخوندم که دلش میخواست هرچی فحش توی عالم بود رو نثارم کنه. پیرزن عجیبی بود. هرچی بیشتر میگذشت بیشتر با شخصیتش آشنا میشدم و بیشتر از اون مبهوت میشدم. باورم نمیشد اسفندیار با اون قلب بزرگ و اون همه سخاوت از همچین مادری پا گرفته باشه. هرچی هم سعی میکردم کمتر قضاوت کنم رفتارهای جدیدی نشون میداد که نمیتونستم کمتر قضاوتش کنم. وقتی از سر سفره غذای دست خورده بچه‌ها رو اونطور با ولد جمع میکرد و روی هم میریخت و مدام میگفت: اینم از شام امشب بچه‌ها. احساس میکردم چقدر این زن در گذشته ها طعم نداشتن و گرسنگی رو خوب چشیده. شایدم اشتباه میکردم. خیلیا هستن که طعم گرسنگی رو میچشن اما به قول معروف چشم و دل سیرن. یاد حرفای اسفندیار از گذشته افتادم. یادم اومد که برام تعریف کرده بود: ما خانومی، ما همیشه تو زندگی جنگیدیم. جنگ اولمون سر نون بود. سنمون خیلی کم بود که درد نون داشتیم. چند تا بچه قد و نیم قد با یه بابای همیشه مست و جیب خالی. تا یادمون میاد جاننه در به در سیر کردن شکممون بود. جاننه از در همسایه میزد تا سیرمون کنه. ما هم از ظرف هم. بعدتر از ظرف این و اون. حرفاش همون روز برام عجیب و ترسناک بود. دلم نمیخواست ادامه‌ش رو بشنوم. به خاطر همینم یادمه که اون روز حرفو عوض کرده بودم. اما رفتارای امروز جاننه دقیقاً ادامه داستان اسفندیار بود. حتی علنگوهای جاننه که تا رنجش رسیده بود هم باعث نشده بود درد نون رو تا به امروز فراموش کنه. اینکه اینطور مواظب کسی لقمه اضافه‌ای بر نداره برای اینه که شاید یه روزی لقمه‌های خودش. فکرم که به اینجا رسید سرمو تکون دادم تا از شر این افکار راحت شم. کیفمو برداشتم تا به قصد خداحافظی بلند شم که انسی خانم دستمو گرفت. حس قوی این زن توی اون چند ساعت منو به شدت حیرت زده کرده بود. اونقدر باهوش و دقیق بود که احساس می‌کردم اصلا به چشم نیاز نداره.
زیر لب گفت بیشتر بمون. حس خوبی نداشتم. سعی کردم لبخندی بزنم و گفتم خیلی ممنونم از مهمان نوازیتون. رفع زحمت میکنم. نمیدونم چرا با اینکه چشماش نمیدید اما اینطور دقیق به من زل زده بود و گفت باید بیشتر بمونی، بیشتر بشناسی، بیشتر عادت کنی. از شنیدن حرفاش حسابی دست و پامو گم کردم. اما نمیدونستم باید چیکار کنم. تقریبا همه مهمونا جز نزدیکا رفته بودن و من بیشتر از قبل حس معذب بودن و غربت داشتم. تمام زنای ساکن این خونه انگار نگاه خوبی به من نداشتن. از مریم گرفته تا دخترم و عروس عموهای اسفندیار رو چند نفری که متوجه نسبت دقیقشون هنوز نشده بودم. هیچ کدومشون رفتاری نمی‌کردن که نشون دهنده پذیرا شدن من باشه. جاننه که خیالش از کنترل همه چیز راحت شده بود، اومد کنار انسی خانم نشست. حالا نگاهش از همیشه بیشتر سرزنشگر بود و من توی اون لحظات چقدر دلم می‌خواست هرچه سریعتر بتونم مجلس رو ترک کنم. اما راهی واسه رفتن نبود. گیر افتاده بودم. تازه فرصت برای سوال و جواب پیش اومده بود و حالا هر کسی به خودش اجازه میداد سوالای تازه بپرسه. سعی می‌کردم مؤدبانه و محکم جواب بدم. اما وقتی مریم با وقاحت تموم پرسید 39 سالت هم کم نیست. چرا تو الان شوهر نکردی؟ نتونستم بیشتر از این مهری ماه نباشم. با یه لبخند کوتاه جواب دادم ازدواج یه آدم و تصمیم به بارداریش فکر می‌کنم شخصی ترین تصمیمش باشه و هیچ کسی خوشش نمیاد دیگران راجع به سود و دیر بودن واسه این تصمیم شخصی نظر بدن. مریم جون. جننه با صدای بلند پوزخند معناداری زد و گفت خوردی کوچولچی؟ هستشم توف کن حالا. و چقدر من از نگاه پرخصومت مریم بعد از این حرکت جننه ترسیدم. باید اعتراف کنم من کلاً از این خانواده ترسیده بودم. از مدل و سبک حرف زدنشون، از اینکه زناشون مدام با هم شوخیای بد میکردن، الفاظ رکیک به کار میبردن، از اینکه با لقب زنای خیابونی همدیگر رو صدا میکردن. از همه اینا ترسیده بودم. اما کمی بعد با خودم فکر کردم یه چیزو توی این جمع دوست دارم و اونم این بود که اینجا همه میدون برای خودشون بودن داشتن. نیاز نبود نقاب روی چهرهشون بذارن و خودشونو طور دیگه ای نشون بدن. اینجا کسی بد بودنشو میونه زرورق خوبی و کلی شعار پنهون نکرده بود. انسی خانم سیگاری روشن کرده بود و چشماشو تنگ کرده بود. دقتی کردم متوجه شدم حواسش به پچ‌پچ مارال با تلفنشه. انگار سنگینی نگاهمو حس کرد که آروم در گوشم گفت بچه من حکایتش حکایت همون ماهی توی تنگه که وقتی یهو ورشه تو دریا خودشو بد جور گم میکنه. نمیدونم ازت چطور تشکر کنم که حواست بهش هست. دلم براش سوخت. بی اختیار دستم روی پاش گذاشتم و گفتم من هر کاری بتونم از صمیم قلبم حاضرم انجامش بدم. لبخند کمرنگی روی لباش نشست. با خودم حس کردم این زن چقدر حرف واسه گفتن داره، اما انگار همه رو توی دلش جال کرده. از مارال شنیدم که قراره تا 1-2 ساعت دیگه مردای خانواده هم کارشون که تموم شد واسه استراحت داخل ساختمون بیان. واسه همینم بعد از جار زدن زیر زمین سمت بالا را افتادن تا سالن بالا را آماده کنن. حیاط پر از مرد بود و حسابی شلوغ بود. کمی تو ایوون ایستادم و چش در خوندم، اما اسفندیار رو ندیدم. عزت و اسحاق و چند تا مرد دیگه مشغول شستن دیگ بودن. با دیدن عزت سوق کردم و براش با لبخند دست تکون دادم و صداش زدم آقا عزت. سرشو بلند کرد و با دیدنم لبخند زد، اما یه مرتبه لبخند روی لباش خوش شد و سرشو پایین انداخت. با دیدن مریم که با خشم نگاش میکرد علت این حرکت عزت رو فهمیدم. دلم واسش سوخت. توی دنیای کوچیکش خشم و بغض بیشتر از هر چیز دیگه ای مشهود بود. دلم میخواست این دیواری که پر از خشم بود و بینمون قرار گرفته بود رو از بین ببرم. واسه همین لبخندی زدم و گفتم دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. مریم جون، باید نینیت خیلی خوشگل باشه چون صورت مامانش خیلی قشنگتر از قبل شده. با اخم و نفرت گفت باشه تو خوشگل ما بیریخت. چشمم از این حرفش گرد شد و دیگه اصلا دلم نمیخواست مکالمه رو ادامه بدم. توی سالنم از انسی خانم خواستم که اجازه بده برم، اما اصرار داشت تا اومدن اسفندیار صبر کنم. اما من امروز اصلا خبر نداشتم اسفندیار کجاست و کی قراره بیاد. تو همین افکار بودم که با صدای عربده‌اش تموم تنم لرزید.
گفتم دهن تو ببند. خودش بود. صدای خشدار و مردونه خودش. من صداشو خوب میشناسم. بلوایی مهیب به پا شد. زنها ترسیده بودن و دست و پاشون رو گم کرده بودن و هیچ کسی جرئت نداشت از اتاق خارج بشه. همگی با وحشت پشت پنجره ایستاده بودن و مشغول تماشا بودن. مارال با حقیق گفت: وای مامان، داداش آزاد. انسی خانم از جاش بلند شد و با خشم رو به همه گفت: بیاید بشینید سر جاتون. اینقدرم سر و صدا نکنید. پدرشه صلاحشو میخواد. من فقط گنگ نگاه میکردم. جاننه یه گوشه بی خیال نشسته بود و چای از داخل نلبکی می نوشید و میگفت: طوله مونسه. هر چقدرم دانشگاهی بشه هیچ فرقی نداره. منیر روم به صورت خودش زد و گفت: کشتش به خدا. چیزایی که میشیدم و اصلا باور نداشتم. عربده های اسفندیار رو هم باور نداشتم. باید چشمام کمکم میکرد تا باور کنم. بی هیچ حرفی سالن رو ترک کردم. روی ایوون ایستادم. من امروز اسفندیار واقعی رو دیدم. ترسناک و بیرحم. چشمام توان پر زدن هم نداشت. اینکه اینطور با بیرحمی تمام آزاد و زیر مشت و لگد گرفته بود، حتی کار یه حیوانم نمیتونست باشه. با دیدن این صحنه تا سرحد مرگ ازش ترسیده بودم و نفسام به شماره افتاده بود. نمیدونم چی شد و چطور از بین اون هیاهو کسی متوجه من شد و تونستم با اون حال وخیم از اون خونه خارج بشم. پشت فرمون نشستم و دلم نمیخواست پامو از روی پدال گاز بردارم. حالم خوب نبود و علت حال بدم رو خودم خوب میدونستم. 2 روزی از اون روز گذشته. سر کار نرفتم. تلفنم هم خاموش کردم. احساس میکنم واسه نجات خودم باید یه حبس طولانی رو تحمل کنم. دلم میخواد قلبمو از سینم بیرون بکشم. صلیبش بکشم یا با طناب اونقدر محکم ببندمش که بالاخره مجبور به ترک وحشتناکترین افیون دنیا بشه. علاقه اشتباه به آدم اشتباه از نظر من از کوکائین و هروئینم ویرانگرتره. روح و شخصیت آدم رو تباه میکنه. توی دلم بلوا بپاست. تصمیممو گرفتم. خودمو تسکین میدم که اول راهه. همه چیزو فهمیدم و هنوز خیلی دیر نشده. هرچند که از دیشب 100 بار تصمیم گرفتم گوشیمو روشن کنم. انگار تب ترس و حیرتم در حال ترس شدنه. اما نه، اجازه نمیدم همچین بلایی سر خودم و شخصیتم بیارم. مامان و بابا باز دوباره سر مسائل مالی بحثشون شده و نمیدونم چرا بابا هرچی سنش بالاتر میره حساب کتابش دقیق تر میشه و مامان پرتوقع‌تر. انگار میخواد تقاص همه قناعت جوونیشو دریغایی که از خودش و محضر زندگی و بچه‌هاش کرده رو از بابا پس بگیره. بالش رو روی سرم گذاشتم تا کمتر صدا بشنوم. اما یه مرتبه در باز شد و مامان با حقیق وارد اتاق شد. وحشت زده بلند شدم. روی تخت نشست و دستش رو روی صورتش گذاشت و در حال گریه میگفت: الهی خیر و خوشی از همین چند سال آخر عمرتم نبینی که تو زندگی تو فقط هرس خوردم و چرتکه انداختم. تا زنده بودن که سکار تاتیشم زدن. حالا هم خودت. با تعجب دست مامانو گرفتم. واقعا شبیه یه دختر بچه شده بود. و آروم گفتم: مامان جان، چی شده؟ چرا اینطوری میکنی؟ شروع کرد از بابا شکوه کردن. تازه میفهمم که قرار آخر هفته رسما به خواستگاری نسترن برن و فرامرز بالاخره راضی شده. اما مشکل اصلی اینجاست که آقای رئیس شعبه دست و جیب کردن و بلد نیست و خرید انگشتر رو وظیفه بابا میدونه. مامانم که طبق معمول ظاهر همه چیز و نگاه مردم براش از هر چیزی مهمتره. اما قضیه اینجاست که مامان اصرار داره تا قبل از جشن دست به سر و وضع خونه بکشه و مبلا رو عوض کنه تا به قول خودش جلوی خانواده نسترن آبروش حفظ بشه. از اون گذشته به لباس جدید نیاز داشت. باید طلاهاشو عوض می‌کرد و طلاهای فاخرتری بر مجلس می‌خرید. دلم می‌خواست دغدغه منم همینقدر ساده بود و کسی میتونست برام کاری کنه. بغلش کردم و گفتم: قصه نداره که مامان جان. بیا فعلا بریم لباس بخریم، موهاتم رنگ کن، طلاهاتم میبریم پیش آقای صفیزاده عوض میکنیم. با کلافگی گفت: همه اینا پول میخواد دختر. با لبخند گفتم: من میدم. بعدم بابا رو راضی میکنیم یه دستی به سر و روی خونه بکشه. دیگه اونم گناه داره. نمیشه همه فشار روش باشه. فقط یه چیزی مامان، زیر بار زورگویی فرامرز بیشتر از این نرید. ندار که نیست ماشاءالله. زشته از پدر و مادرش تو این سن این همه توقع داشته باشه. حتما فردا دستور میده عروسی آنچنانی هم شما واسش بگیرید. مامان پشت چشمی نازو کرد و گفت: خوبه حالا مگه چند تا پسر داریم؟ وظیفه باباته که دیگه یه عروسی بتونه واسه بچهش بگیره و یه سقف واسش مهیا کنه. پوفی کشیدم و کلافه گفتم: مامان، فرامرز 40 سالشه، خونه داره، پول عروسی هم داره. چرا باید بابا بده؟
اما مامان زیر بار نمیرفت و میدونستم اگه قدرتشو داشت کل زندگیمونو میفروخت و تقدیم فرامرز میکرد. اما واقعا در وضعیتی نبودم که بتونم واسه قانع کردن مامان انرژی صرف کنم. به خاطر همین تسلیم شدم. عصر بود که نسترم به تلفن خونه زنگ زد. صداش پر از شوق بود. براش خوشحال بودم و تبریک گفتم. با اشوه خاص خودش تشکر کرد و گفت انشاءالله قسمت تو. خیال نداریم گوشی تو روشن کنی؟ گفتم این هفته رو کلا میخوام استراحت کنم. خاموش باشه بهتره. آخر هفته رو هم با انرژی میام خواستگاری. که یهو گفت راستی مهریما 2-3 نفر اومدن مؤسسه سراغت. با تعجب پرسیدم کیا؟ یه دختر کم سن و سال 1-2 بار اومد گفت دوستته. اسمش فکر کنم مارال بود. اصرار داشت شماره خونه رو بگیره. عصرم یه آقای خوشتیپ اتو کشیده اومد گفت کار بانکی داره و فقط میخواد خودت باشی. گفتم اسمشو نگفت. یکم فکر کرد و بعد گفت نه فکر نکنم. همزمان که داشتم با نسترن صحبت میکردم صدای زنگ خونه رو شنیدم. مامان آیفون رو جواب داد و دیدم که به من نگاهی کرد و گفت مهریما یه خانومه با تو کار داره. با نسترن سری خداحافظی کردم و سمت آیفون رفتم. با دیدن ما را تو صفحه مانیتور شوکه شدم. مامان آروم گفت این کیه؟ گوشی رو از مامان گرفتم. آب دهنم رو قورت دادم و گفتم بله مارال جان. با ذوق گفت مهریما جونم خودتی؟ میشه یه دقیقه بیای پایین؟ فقط خدا میدونست اون چند دقیقه چطور گذشت تا من جلوی در برسم. انگار هیچ لباس و شالی پیدا نمی کردم. دامن پشمی کوتاه پوشیده بودم و شلوارم رو هم پیدا نمی کردم. با عجله چادر نماز مامان رو برداشتم و سرم کشیدم و پایین رفتم. مارال با دیدنم سری بغلم کرد و گفت دارلینگ من کجا بودی؟ دلم واسط خیلی تنگ شده بود. نگاش کردم. عجیب بود که شدید بوی اسفندیار رو میداد و عجیب تر این که اصلا من چرا تا به این حد بوی اسفندیار رو خوب میشناختم. احساس میکردم از درون فرو ریختم. که پرسید مهریما جون چرا گوشیت خاموشه؟ نگرانت شدی؟ لبخند ساختگی زدم و گفتم یکم به استراحت نیاز داشتم. تو خوبی عزیزم؟ که گفت چرا یهو بی خبر اون روز رفتی آخه؟ بعد یه مرتبه انگار چیزی به یادش بیاد هول شد و دستمو گرفت و گفت وای یه لحظه بیا. با تعجب همونطور که سر جام ثابت مونده بودم گفتم کجا بیام؟ اصرار کرد تو رو خدا خواهش میکنم و بیشتر منو کشید. گفتم مارال من سر و وضعم اصلا مناسب نیست. اما ولکن نبود. با نارضایتی همراهش راه افتادم و چقدر توی کوچه از ظاهرم خجالت میکشیدم. سر بن‌بست کمی جلوتر از خونمون چشمم به ماشین اسفندیار افتاد. توقف کردم. خودش توی ماشین نبود. قلبمو به وضوح توی دهنم و زیر دندونام حس می‌کردم. می‌خواستم برگردم. می‌خواستم فرار کنم. اما به محض اینکه برگشتم توی سینه ستبرش فرو رفتم و مچ دستم اسیر دست قوی مردونش شد. چادر از روی موهام سر خورد و روی شونم افتاد. وحشت رو در ذره ذره وجودم حس می‌کردم. صداش رشه به جون همه شجاعتم انداخته بود. ده این رسمش نبودا. جرأت نمی‌کردم سرمو بالا بیارم. بیشتر از اون از خودم می‌ترسیدم. سعی کردم مچ دستمو از دستش رها کنم. اما تلاشم بی‌حاصل بود. متوجه شدم که مارال سری دوید و سوار ماشین شد. و این تنها شدنم با اون بیشتر منو میترسون. و با خودم میگفتم چرا هیچ کسی قصد گذر کردن از این کوچه لعنتی رو نداره. با یه دست دیگه چادرم رو روی سرم کشید. همونطور که هنوز دستم توی دستش بود کمی ازش فاصله گرفتم. اما هنوزم نمیتونستم نگاش کنم. زیر لب گفتم این چه رفتاریه اسفندیار؟ اصلا درست نیست. ممکنه یه آشنا از اینجا رد شه. آروم دستم رو رها کرد. سعی کردم نقش بازی کنم و واسه این نقش بازی کردن نیاز داشتم شجاع باشم و نگاش کنم. خدای من چقدر از این خشم پنهون شده توی چشم و ابروهاش میترسیدم. نمیدونم چرا تازه متوجه شده بودم که خشمی که توی چشم و ابروش بود شبیه همون تتوییه که روی دستشه. تو همین افکار بودم که گفت شما کجا غیبت زده که اینطور نافرم از دسترس ما خارج شدی؟ اخم کردم و گفتم مگه من تعهد دارم در دسترس شما باشم؟ تازه این چه حرکتیه راه افتادید اومدید در خونه ما؟ یه تای ابروشو بالا برد و گفت ما تازه دیشب فهمیدیم اون روز، همون روزی که نظر یاسری بود، شما همونجا تشریف فرما شده بودی و یهو رفتی. نباید نگران می‌شدیم؟ نیشخندی زدم و گفتم نه، چون به دعوت شما نیومده بودم و اینکه با شما صنمی ندارم که رفتن و موندنم به شما ربط داشته باشه. فقط مکث کرد.
و بعد از اون مکث طولانی فقط یه جمله گفت: ما خانومی، انگارکی ما بدجور اخی شدیم. خوب حال منو فهمیده بود، اما مطمئن بودم نمیدونه چه زجری رو دارم تحمل میکنم. اون روز به هر سختی بود موفق شدم خودم رو جمع کنم و قلبمو از لابلای زندون وحشی چشماش رها کنم و خیلی مصمم بگم: لطفاً دیگه اینجا نیا. اینجور رفتارا تو شأن من نیست، درستم نیست. عقب نشینی کرد و عقب نشینی این هیبت خیلی دردناک بود. دستی بین موهاش کشید و گفت: چقدر طول میکشه؟ با تعجب پرسیدم: چی؟ آروم و مظلومانه جواب داد: قهرت. عصبی و تلخ خندیدم و گفتم: من که قهر نیستم، فقط دلم میخواد بیشتر حد و حدود رو رعایت کنی. اما امان از نگاهش. یه مرتبه که نگام کرد پاره شدن بند دلم رو از ترس حس کردم. خدایا چقدر از خودم عصبانیم که تا این حد به این مرد دل سپردم و چقدر از اون شاکیم که باعث شده من به این حال و روز بیفتم. یهو گفت: ملتفت نشدم ما خانومی. این که گفتی دقیق یعنی چی؟ حد و حدود مدود رو واسه ما روشن کن بفهمیم. عصبی گفتم: حد و حدود یعنی همین. یعنی اینکه شما حق نداری پاشی بیای جلوی خونه ما. یعنی اینکه رابطه من و شما مدلش این مدلی نیست. من و شما عزت و مریم نیستیم. 2 آدمیم که با هم سلام علیک داریم. جلو که اومد قلبم محکم‌تر توی سینم میکوبید. اما سعی میکردم ظاهر خودم رو حفظ کنم. اخمش 1000 برابر شده بود و ترس توی دلم لونه کرده بود. هر کاری میکردم ازش نترسم، اما نمیشد. واقعا ترسناک شده بود. فقط همین. فنت من و شما سلام علیکیه. ده تکلیف دل صاب مرده ما چیه؟ بهش بگیم سلام و بس سلام. این آخه فهم داره که بفهمه. این حرفو که زد دلم واسش سوخت، اما سری خودم رو نهیب زدم و جدی‌تر از قبل گفتم: بهت نمیاد دل چندان مهربون و احساسی داشته باشی. به هر حال بهتره حالی دلت کنی که حق نداره واسه من درد سر درست کنه. الانم بیشتر از این نمیتونم، نه درسته اینجا با شما وایسم و حرف بزنم. عصرتون بخیر. میخواستم برم که این بار بازم توی دستاش اسیر شد. وایسا ببینم ما اینقدر باعث خجالتیم. چیزی که میخواستم بگم سخت بود، درد داشت، اما تلاش کردم بتونم سنگدل باشم و صحنه کتک خوردن بیرحمانه آزاد رو به یادم بیارم تا بتونم با بیرحمی تموم بگم: به قول خودتون گاو پیشونی سفید هستید. اینجا هم محله نیست شبیه محله شما که آدمای با ظاهر شما زیاد دیده باشن. دستم رو رها کرد. هیچی نگفت. حتی جواب خداحافظیم رو هم نداد. اما همونجا موند. و تا لحظه آخر رفتنم سنگینی نگاهش رو روی خودم حس می‌کردم و فقط خدا میدونست که چقدر بعد از رفتنم توی اون کوچه بنبست هنوز ایستاده بود. بعد از خوندن این قسمت از نوشته‌های مهری ماه مرتضوی بلافاصله دفترش رو می‌بندم و دقایق طولانی به این فکر می‌کنم که زن آگاهی توی اوج دلبستگی در ظاهر چقدر راحت و در باطن با چه زجری از مرد مورد علاقه‌شون می‌گذرن. اصلا اهل دل کندن نبود. اصلا به قول خودش اهل سیاره خونه کوچیکمون شده بود. اون وقتا توی خیابون بهار یه واحد 50 متری 30-40 سال ساخت طبقه 4 اجاره کرده بودیم. ساختمونمون آسانسور نداشت و هر بار با چه جون کندنی پله ها رو بالا می رفتیم. اصلا ما هر بار می دوید و از من جلو می زد و با قهقه می گفت: آقا پلیسه، نبینم کم آوردی یا؟ اصلا طاقت کم آوردن منو هیچ وقت نداشت. مثل همون سالی که ماشینمو دزد برد و میدونست چقدر بی وسیله بودم برام سخته. طلاهاش و حتی توتیش که قیمت بالایی داشت و یادگار پدرش بود رو یه روز بی خبر از من فروخت و یه ماشین برا زیر پام خرید. چقدر دلتنگ اون خونه 50 متری طبقه 4 خیابون بهارم. عزممو جزم کردم. رفتم همون محله قدیمیمون خیابون بهار. حالا روبروی کارمند آژانس املاک ایستادم و اون از اصرارم برای اجاره همون واحد متعجبه. چون موردای بهتری رو هم بهم معرفی کرده و میگه اون واحد تا 2 ماه دیگه دست مستاجره. اما من با همه جونم همون واحدو میخوام. صاحبخونه رو خبر کرد. پیرمرد بیچاره با دیدنم شوکه شد و اولین سوالش این بود که: جناب سرهنگ، مگه بهتون خونه سازمانی ندادن؟ غمگین خندیدم و بهش گفتم: من سرهنگ نیستم آقای حاتمی، اما کاش هیچ وقت از اینجا نمیرفتم. هیچ وقت بهم خونه سازمانی نمیدادن. با لحن پرطعنه‌ای گفت: والا همش غر زدید، پشت بوم میز و گام نداره. برف و بارون میاد، سقف چیکه میکنه، فشار آب کمه، لوله ها قدیمیه، چاه فاضل آب مدام میگیره. این خرابه، اون خرابه. دست روی شونش گذاشتم و گفتم: سقف زندگیم رو سرم خراب شده آقای حاتمی.
به مجرد خونه اجاره میدی؟ به شرط اجاره 2 برابر و چرب کردن سیبیل مستاجر قبلی قرار شد تا 10 روز دیگه واحد تحت اختیار من باشه. و من اصلا نمیدونستم چرا همچین کاری کردم. و چقدر بدبخت آدمی که خوشبختیش رو توی گذشته جا گذاشته و گم کرده و از آینده‌اش هراس داره. همیشه میگن قاتل به محل جنایت خودش برمیگرده. منم باید برگردم به جایی که شاید اگه کمتر حرفای مادرم رو شنیده بودم سر خوشبختیمو اینطور با دستای خودم نمیبریدم. ساعت 11 شبه و من مقابل خونه مادر عسل توی ماشینم نشستم و چند ساعتی امید دارم موفق بشم عسل رو از دور ببینم، اما موفق نمیشم و خوب میدونم اگه امشب اون رو نبینم نه قدرت ادامه خوندن دفتر مهریماه مرتضوی و تکمیل اون پرونده رو دارم، نه تحمل تمام غرا و ناسازگاریای الهامو. از شدت استیصال و خستگی سرم رو روی فرمون ماشین گذاشتم و نمیدونم چطور خوابم برد و توی خواب و رویا میدیدم عسل پیراهن حریر آستین حلقه ایش رو پوشیده، همونی که وقتی نازنین و باردار بود با هم از خیابون مفتح خریدیم. حریر آبی روشن که گاهی سبز به نظر می اومد و پر بود از سرهای پروانه کوچیک رنگی. یادم میبوسیدمش و میگفتم تو مادر همه پروانه های آسمونی و دخترک منم یه شاپرک کوچولوه تو شکم تو. امشبم همون پیراهنو پوشیده، موهاشو بدون هیچ زینتی روی شونش رها کرده. یادم میاد باردار که بود چقدر قصه ریختن هر تار موشو خورده بودم. امشب کمی آرایش کرده، لبخندش زیباترین آرایش صورتشه. برام شربت بهار نارنج با تخم شربتی درست کرده. کنارم میشینه، لیوانو رو برام میگیره. محمد جانم، باز یه پرونده اومد زیر دستت، چشماتو قربونیش کردی؟ آخه عسل فدات شه، تو نمیدونی من دل و دین و ایمونم رو بند زدم به این یه جفت چشم مشکی. مثل همیشه خوب بلده با چند جمله خستگی و ناکامی های روزم رو عافیت ببخشه. دستشو میگیرم، مثل همیشه گرمه. نگاش میکنم و با یه التماس بچگونه میگم عسل، همین امروز رفتم خونه بهاری رو کرایه کردم، میای برگردیم بریم اونجا دوتایی؟ خونه بهاری اسمیه که عسل روی خونمون گذاشته. میخنده و میگه گلیمایی که از دست فروش خریدم و داریشون هنوز؟ بغض میکنم و میگم آره، بردم گذاشتم انباری خونه مامانینا قایمشون کردم. آخه الهام چشم دیدنشون رو نداشت، میترسیدم یه روز که نباشم اونا رو هم مثل بقیه چیزا بریزه دور. لبخند شیرینی روی لباش میشینه و وقارش دلم رو برای ادامه این دنیا قرص میکنه. ببر پهنشون کن، منم همه چی رو نگه داشتم محمد، میریم دوباره همه رو میچینیم. دستواچه گفتم کاسه سفالی لوابابیا هستن، اونا چی؟ اونا رو داری هنوز؟ همونا که انار دور میکردم واسه توش. آره، همونا که توش زمستون آش میخوردیم. و بعد دوباره با شوق بچگونه ادامه میدم عسل، گلدونامون چی؟ شمدونیا، بنجامین. با لبخند تلخی میگه یادت رفت میخوندی اگه هست پیشم بری شمدونیا دق میکنن. با بغض گفتم دق کردن عسل؟ مثل همیشه یکی طاقت بغضمو نداره، یکی سکوتمو. همیشه هم خوب بلده کاری کنه که غم هستیم فراموش بشه. میخنده و میگه کرسی رو میذاریم وسط همون پذیرایی کوچیکش، میریم بازار کلی چیزایی که مزهشون خوش باشه میخریم. میخندم و میگم خوشمزجات، هلو و برگه قیسی و اون بازوق جمله‌مو ادامه میده نخودچی، کشمیش، لغر بید مشکی. یهو میپرم وسط حرفشو میگم عسل، چای به، هنوز بلدی چای به درست کنی؟ پلکی طولانی میزنم و میگه بلدم. میریزم توی اون لیوانای دسته‌دار رنگی رنگیمون که عکس مرغ مینیاتوری داره. میریم میشینیم تو همون تراس فسقلیه، خودمونو پتو پیچ میکنیم. بعد از گفتن این حرف عسل سرشو روی شونم میذاره و صدام میزنه محمد جانم، خدایا فقط تو میدونی وقتی این زن منو اینطور صدا میزنه من چه حالی به سرم میاد. دلم میخواد اسیر عشقمون بشم و همه دنیا رو عاشق کنم. دست روی صورتش میکشم و میگم بیا بریم عسل، یه جا که هیچ کس نباشه، هوا هم نباشه، فقط من باشم و تو باشی. عسل بیا، اصلا نریم جایی، بیا فقط برگردیم خونه بهاری، برگردیم اما بقیه رو همینجا جا بذاریم. من بزرگ شدم عسل، دیگه حرفای مادرمو نمیارم خونه، دیگه وقتی با هم حرفمون شد نمیرم خونه مادرم، اصلا دیگه نمیذارم با هم حرفمون شه. عسل بیا برگردیم. میونه همین خواب و رویای شیرینم که گوشیم زنگ میخوره. سرم روی فرمون هنوز، اما عسل نیست، پروانه ها نیستن، هیچی توی دنیا دیگه نیست.
جز اسم الهام که روی صفحه گوشیم خودنمایی میکنه. گوشی رو با بی‌حوصلگی برمی‌دارم. شاکیه که چرا هنوز به خونه نرفتم. پامو روی پدال گاز میذارم و با سرعت به طرف خونه میرم. به چشمای الهام که نگاه میکنم، بدون لمس حتی زن دیگه‌ای، من بزرگترین خیانت رو در حق همسرم، زنی که اسمش توی شناسنامه‌مه و جسمش هم توی خونمه، مرتکب شدم. با اینکه هیچ وقت روح و قلبش رو در کنارم حس نکردم، اما حق هیچ زن و هیچ انسانی بازیچه شدن نیست. الهام بازیچه یه مردی شده که اون زمان که باید نتونست مرد باشه و تنها پسر بچه‌ای بود که به دهن مادرش شش دوخته بود. عسل و نازنین و زندگیم رو نابود کرده بودم و حالا نوبت الهام بود. موهاشو بالای سرش با کلیپس بزرگ اکریلی جمع کرده بود و مثل همیشه برای جبران کوتاهی قدش توی خونه هم صندل پاشنه بلند پوشیده بود. خوب نگاش کردم. امشب از هر شب بیشتر دلم براش سوخت. شایدم بیشتر دوستش داشتم. اونقدری که دیگه نخوام خودشو، آیندهشو تباه چیزی که وجود نداره و هرگز وجود نخواهد داشت کنم. دستشو گرفتم. میدونستم امروزم با مواد شوینده قوی به جون کل خونه افتاده و چقدر پوست دستش میسوزه. بروم لبخند زد. دستشو بوسیدم. این اولین باری بود که دستشو میبوسیدم. جا خورد و سری دستشو کشید و دیدم که رنگ صورتش سرخ شده. لبگاز گرفت و گفت: محمد، این چه کاریه؟ خجالت میکشم. با این حرفش قطره اشکی از گوشه چشمم سرازیر شد و این شروع اعتراف تلخم بود. الهام، من امروز عسل رو دیدم. امروز با هم بودیم. امروز بهش گفتم چقدر هنوز دوستش دارم. امروز با هم رفتیم چرخ زدیم توی گذشتمون. نقشه کشیدیم واسه آیندمون. و چقدر من توی اون لحظات بی‌رحم بودم که در مقابل زنم این حرفا رو میزدم. حتی توان فریاد زدن هم نداشت. زور زده بود به من. حالا دیگه اشک سر صورتم رو پوشونده بود و بیشتر اعتراف میکردم. زیر لب گفتم: فقط امروز و امشب نبود. هر روز و هر شب باهاش حرف میزنم و میبینمش. همیشه تو گذشتم الهام. همیشه رویای آینده رو میبافم. حالا الانمو دوست ندارم. ازش فراریم. من اشتباه کردم الهام. تو هم اشتباه کردی. نه اندازه من. اما تو هم اشتباه کردی که منو قبول کردی. وقتی بهت گفته بودم من فقط اسمن شوهرم. وگرنه نه روحم نه جسمم هیچ کدوم پذیرای هیچ زنی نیست. بیا بیشتر از این اشتباه نکنیم الهام. میدونم جبران نمیشه. اما همه سعیمو میکنم واسه جبران کنم. مهریه و حق و حقوقت رو به هر جون کندنیه تمام و کمال میدم. فقط برو الهام. آینده تو، بقیه جوونی تو بگیر تو مشت تو، خودتو نجات بده و برو. این تنها کاریه که میتونم واسط بکنم. تا صبح زجه زد، فحش داد، نفرین کرد، حتی همه چیزو شکست. اما صبح که شد دیگه نبود. الهام نبود. نگرانش بودم. با خانواده‌اش تماس گرفتم. خواستم مواظبش باشن. تمام توهین و تهدیداشون رو شنیدم و میدونستم مستحق بدتر از اینا هم هستم. من امروز اولین باری بود که برای زندگی مشترکم بدون مشورت مادرم قدمی برداشته بودم. و چقدر خوشحالم که نازنین توی این روزا پیش مادرشه و شاهد این حال و روز و زندگی من نیست. همه چیز به هم خورده. خانواده الهام ازم شکایت کردن. به سرعت تمام تلاش میکنم هر چی دارم بدم تا مهریه‌شو بپردازم. مادرم نفرینم میکنه و تلاش میکنه الهام برگرده، اما بیفایده است. من از همه این زندگی یه چمدون برای رفتن برداشتم و یه جفت گلیم کهنه. میخوام برم. مقصدمو میدونم، اما به هیچ کسی جز عسل این مقصدو نمیخوام بگم. ماشینمو فروختم. حساب بانکیمم خالی شده. همه رو برای مهریه الهام و رفتنشو امضای طلاق دادم. دیگه هیچی ندارم و چقدر خوشحالم که دوباره هیچی ندارم و همون محمده با دستای خالی شدم که مستاجر خونه بهاری شده و باید تا سر ماه گرفتن حقوقم برای هر حرکتی توی زندگیم صبر کنم. خونه بهاری با اینکه خالیه، با اینکه پاییزه، هنوز بوی بهار میده. توی تراس قدیمی نشستم و قصد دارم ادامه دفتر مهریماه مرتضوی رو بخونم. سیگاری آتیش میزنم که تلفنم زنگ میخوره. اسمشو مثل قبل دوباره توی گوشیم ذخیره کردم. عسل بانو. اسمشو نگاه میکنم. اشک توی چشمام میدوه. و زیر لب شعر عسل بانو، عسل گیسو که اون زمان برای عسل میخوندم و زمزمه میکنم. و اونقدر تعلل میکنم که تماس قطع میشه. میترسم از دوباره نداشتنش. من به همین قدر از داشتن اونم راضیم. این بار خودم تماس میگیرم. مثل قبل میشمرم چند بوق طول میکشه تا صداش سهم من بشه و چهارمین بوق معجزه رخ میده. صداشم حتی معجزه زندگیم میشه. الو محمد. درسته که مثل قبل محمد جانم صدام نمیزنه،
اما من به همین محمد بودنم از زبون اون راضی و زندم. سلام عسل. میدونم مثل همیشه صدامو خوب میخونه و حالا که مکث کرده توی این فکره که این صدای بمو گرفته من ناشی از یه گریه طولانیه یا یه سرماخوردگی حاد. و دقیقاً درست حد زدم چون میپرسه خوبی تو؟ کاش میشد صداشو ببوسم مثل چشماش. آخه اون وقتا عادت داشتم صبح قبل از بیرون رفتن از خونه و شروع روز کاریم هر دو تا چشمشو ببوسم. آروم گفتم نه عسل، خوب نیستم. نگرانیش تسکین همه بی کسی ها میشه که میگه چته آخه دیوونه، 2 ماهه نازنین داره بهونتو میگیره. آدم بچه‌شو 2 ماه منتظر میذاره. عسل نمیخوام منو اینطوری ببینه. حالش خوبه؟ نه اونم خوب نیست. تو هم که خوب نیستی. تو چی عسل؟ تو خوبی؟ مکس میکنه و میگه داری چی کار میکنی با زندگیت؟ گفتم تمومش کردم که زندگی کنم. میخوام زندگی کنم عسل. عسل آخ که چقدر تشنه صدا زدن مداوم اسمشم. انگار تموم کامم از شیرینی اسمش شیرین میشه. صدای زنگ تفریح مدرسه روبروی خونه بهاری بلند میشه. عسل عاشق این صدا بود. عاشق هیاهو و شادی پسر بچه‌هایی که برای زنگ تفریح سمت حیاط مدرسه میدویدن. یادم دقایق طولانی پشت پنجره تماشاشون میکرد و براشون دست تکون میداد. یه بار همونطور که پشت پنجره ایستاده بود از پشت دستامو دور کمرش حلقه کردم و شروع کردم به بوسیدن سرش و تاب دادنش توی آغوشم. خندید و گفت محمد جلو بچه‌های مردم نکن، یاد میگیرن زشته. محکم‌تر بوسیدمش و گفتم بذار یاد بگیرن. البته اگه تونستن و یه عسل بانو مثل من گیر آوردن. با مرور این خاطراتم بی اختیار یاد ماه خانومی اسفندیار میافتم و این عجیب ترین حس دنیا واسه منه که چقدر دلم برای این مرد به درد اومده و حس همزاد پنداریم با این گندلا تا این حد گل کرده. عسل پشت خط سکوت کرده و با هم صدای هیاهوی پسر بچه ها رو گوش میدیم. با بغض میگه تو رفتی خونه بهاری محمد؟ اشکم چکید و گفتم دوباره اجارش کردم. که یهو با اعتراض گفت یه زن دیگه باید قربانی این سردرگمی تو بشه محمد. چرا اینقدر ظالمی؟ شکستم. با این حرف شکستم و از خودم بدم اومد. ای کاش هیچ وقت به دنیا نیومده بودم. بعد از اتمام تماس تلفنیم با عسل میرم سراغ دفترچه مهری ماه مرتضوی. تلفنم رو روشن کردم. چند روزی میشه که سر کار برگشتم و همه چیز مثل گذشته است جز حال من. حالم بده، کم آوردم و این حال و هوا چند سالی دیرتر از سن معموله همه دخترای اطرافم سراغم اومده. چیزی که اکثر دخترها تو سن 17-18 سالگی تجربه کرده بودن و من در آستانه 26 سالگی داشتم تجربه میکردم. تنها، خیلی تنها، اما مدام مغزم فریاد میزنه خودتو تسلیم سقوط نکن. دیگه تلفنم سنگ نمیخوره، کسی به دیدنم نمیاد. تو لاک تنهاییم فرو رفتم و میدونم به زودی این حال و روز منو از پا در میاره. بیقرارم و تازه میدونم قرارم که بود و کجا بود و حالا که نبود اینطور بیقرار بودم از نبودنش. فردا مراسم شیرینی خورون فرامرزه. تموم این چند روز با نسترن یا بحث کردن یا قهر سر هر چیز کوچیکی مشاجره دارن و من نمیفهمم وقتی 2 نفر حتی تو انتخاب یه حلقه تفاهم ندارن و 3 روز براش با هم بحث میکنن چطور به این نتیجه رسیدن که میتونن یه عمر کنار هم دووم بیارن. فرامرز و نسترن از همه لحاظ و معیار شبیه همن. سطح فرهنگی و مالی و تحصیلات یکسانی دارن. حتی نگاه مشترکی به دنیا و آدمو دارن. هر دو مادیات تو اولویت زندگیشون قرار داره. سخت کوشن و آینده همیشه از حال براشون مهمتره. اما نمیدونم با وجود این همه تشابه و وجه اشتراک چرا قرار هم نیستن. علاوه بر نسترن و فرامرز این چند روز مامان و بابا هم سر هر چیزی با هم بحث میکنن. مامان اصرار داره تعداد بیشتری از اقوامش رو دعوت کنه و بابا هم این وسط بچه شده و باهاش وارد میدون رقابت شده و میخواد کم نیاره و هر لحظه تصمیم جدیدی برای دعوت کردن یکی از اقوامش میگیره. بعد مامان شروع میکنه به بهانه‌گیری که مثلا فلانی چون برای مراسم فلان پسرش یا دخترش ما رو دعوت نکرده بابا هم حق نداره به حضور اون تو مراسم پسر یکی دونش فکر کنه. این میون آسوده خاطرتر و خجسته سرتر از مسا توی تموم عمرم ندیدم. تو همین چند روز فقط 4 بار رنگ مو عوض کرده و تنها فکر و دغدغه‌اش رنگ مو لباسش برای مراسمه. اما من هنوز هیچ کاری نکردم و حتی هیچ ایده‌ای واسه فردا ندارم.
فقط میدونم خستم و دلم میخواد زودتر به خونه برم و هدفونمو بذارم رو گوشم و چشممو ببندم و تا فردا صبح بی‌وقفه بخوابم. نه، شایدم تا ظهر. به خاطر فشار کار مضاعف که وظایف نسترنم این روزا بیشتر به من محول شده، اونقدر خستم که حس میکنم مهرهای گردنم لغ شده و هر لحظه ممکنه اصلا باز بشه. یه فنجون قهوه واسه خودم ریختم و برای اینکه کمی هوا بخورم از مؤسسه بیرون زدم. و همونطور که دست روی گردنم میکشیدم و قهوه‌ام رو میخوردم، توجهم به اون سمت خیابون معطوف شد. چند تا بچه فال فروش در حال دعوا بودن. دلم واسه یکی از اونا که از دوتای دیگه کوچیک‌تر و ضعیف‌تر بود سوخت. مشخص بود که مظلوم واقع شده. وقتی شروع به کتک زدنش کردن، دلم تاب نیورد و به اون سمت رفتم تا مداخله کنم. هر سه بچه بودن. نمیدونستم باید چیکار کنم و حقو به کی بدم. اما بالاخره با کمک شاگرد سوپرمارکت تونستیم بچه‌ها رو از هم جدا کنیم. و لحظه آخر که همه چیز تموم شده بود، همون پسر بچه‌ای که از همه کوچیک‌تر بود، با حرص ناخوناشو محکم روی صورت یکی از پسرا کشید و فرار کرد. جا خورده بودم و ترسیده بودم. از اینکه از اون دفاع کرده بودم و در آخر اینطور کاری کرده بود، حس عجیبی داشتم. پسر بیچاره اشک میریخت و اشک و خون زخماش با هم ادغام شده بود. دستشو گرفتم و با خودم داخل سرویس بهداشتی مؤسسه بردم. صورت چرکشو شستم، زخمشو تمیز کردم و از آبدارچی خواستم یه لیوان شیر گرم بهش بده. یه گوشه نشسته بود و با بغض شیر و کیکش رو میخورد. کنارش نشستم. موهاشو از صورتش کنار زدم و اسمشو پرسیدم. با صدای بریده ای گفت بشیر. همزمان سرشو بالا آورد و نگام کرد. دلم فرو ریخت. آه خدایا، چشماش چرا تا به این حد شبیه اسفندیار بود. همونقدر جسور اما بچگونه و جذب کننده. با دیدن چشمای پسرک و اون همه شباهت ترسیدم. بغض کردم. دلم تنگ شد. اونقدر تنگ که احساس کردم هر لحظه ممکنه از شدت این دلتنگی کم بیارم و با صدای بلند زار بزنم و بگم دلم واسه غول دوست داشتنیم تنگ شده.